سلام بچه ها، به کانال یوتیوب من خوش اومدید. امروز میخوایم با هم دیگه یه چیز خفن و فوق‌العاده کاربردی یاد بگیریم. این خوشگلای ترسناک که امروز بهت یاد دادم میتونی باهاش یه عالمه وصله درست کنی. شاید الان با خودت بگی مثلا من با این کچل چی میخوام درست کنم؟ با اینا میتونی از اینا و هزار تا چیز دیگه درست کنی. بریم یاد بگیریمش. طبق معمول یه خمیر برمی‌داریم و ورزش میدیم. توصیه من برای ساخت دندون، اسکلت، استخون و اینجور چیزا خمیر بیرنگه، چون وقتی خوش میشه اون سفید نیست، دقیقاً یه حالتی شبیه استخون در میاد. خب همونطور که توی ویدیو دیدید خمیرمو به شکل استوانه‌ای در آوردم و با کاتر پایین خمیر رو یه خط از بناگوش انداختم تا این فکش رو درست کنیم. این خط رو که انداختیم کاتر رو میذاریم وسط دهنش و اینجوری میکنیم، اینجوری تا این لباش از همدیگه وا بشه. بدبخت. خب بعدش میریم سراغ دماغ نداشتش. 2 سوراخ میذاریم و این خمیر رو ما از داخل میبریم، یه ذره هول میدیم بالا. توی حالا ویدیو توی جلوترش میفهمید منظور من چیه. شاید براتون سوال پیش بیاد چرا گذاشت الان روی این، واسه اینکه مثلا خیلی خمیرش نرمه و ممکنه حالت شکل بگیره، برای همین این کارو کردم. و بعد با کاتر حالت دندوناشو گذاشتیم خط خطی. هیچی نشده، به نظرم کار خیلی جذاب شده. بعد میریم برای درست کردن چشم نداشتش، در اصل گودی همونطور که تو ویدیو مشاهده می‌فرمایید. بعد دوباره از ابزار کوچیک‌تر استفاده میکنیم چون فلزیه و بهتر میشه باش کار کرد. بیشتر وقتا بچه‌ها میان از من پرسن که مهران این ابزار از کجا بگیریم. این یه سوالی بود که من اوایل کار خودم خیلی باش درگیر بودم. من الان ابزار از کجا بگیرم؟ این خمیر چیه؟ اسم این چیه؟ اسم اون چیه؟ شما محبت میکنید میرید توی اینستا سرچ میکنید ابزار خمیر پلیمری، یه چند تا پیج میاد بالا که مثلا کارشون فروشه اصلا ابزار این خمیر است. بعد شما میرید تو دایرکت این بنده خدا بهش میگه که من ابزار سیلیکونی خمیر میخوام و اون به تو اینو پیشنهاد میکنه. البته این خالیه، این که من دارم باش کار میکنم اسمش داتیکه. بعد اون یکی سرش سیلیکونیه. بعد چون هم براتون بگه که یکی از رازای مهم شکل دادن، یعنی همین کاری که من الان دارم تو ویدیو انجام میدم، چون تو سرعت تنده مشخص نیست. مهمترین کار اینه که شما با آرامش و لطافت کار کنی، قدرتتو کم کنی، اصلا عجله نکنی تا این شکلی که میخوای رو به دست بیاری، وگرنه این خمیرش جدا میشه، کش میاد، فرو رفتگی و اینجور چیزا توش پیش میاد. ولی یواش یواش اگه کار کنی یه کار تمیز و خوشگلی و در آخر میتونی بگیری. بعد اینکه هر کاری تمرین میخواد دیگه. شاید 2-3 بار اول دستتون نیاد، ولی چند بار که درست کنی، چند بار که خراب کنی، دستت میاد که باید چی کار کنی. آره. حالا من توی فیلم دارم زیر چشمو دوباره گودتر میکنم و داخل خود چشمم هم دارم شکل میدم، هم دارم گودترش میکنم. این ویدیو آموزشی بیشتر هم باید نگاه کنید، چون مثلا یه سره یه کار داره تکرار میشه. خب تقریبا به این شکل رسیدیم. چشمو به این گود در میاریم، دوباره هی شکل میدیم، هی گود میکنیم، هی شکل میدیم، هی گود میکنیم.
بعد شما میتونید از این خمیره شبتاب بگیرید، اسکلتتون رو با خمیر شبتاب درست کنید. خیلی خوشگل میشه، شبم نور میده، جذابیت، خوشگلیت، ترسناکیت از این خمیر میبارد. آره همونطوری گفتم، بعد بشینید نگاه کنید. توضیح خاصی نمیتونم من بدم براتون. بعد الان مثلا فکشو من با سرش یه ذره دارم بهش فشار میارم که یه ذره پخت بشه. بعد دوباره چشم، دوباره گودی. هر حال بعد نشون بدیم یه 100 سالی میشه این بدبخت مرده. خیلی حرف میزنم. بعد اینجوری. آره این دقیقا همون کاری که بهتون گفتم، خیلی یواش بهش شکل میدید. و من بازم میگم این رو سرعت دوستان، شما با آرامش خالص این کار رو انجام بدید. با ته قلمو دارم میبینید یه حالت دورانی شکلی میدم که یه فرو رفتگی خوشگل ایجاد کنم توش. دقیقا مثل بالای اسکلت میشه. دوباره هی باید پختش کنی، هی فرو رفتگی ایجاد کنی، هی برچستگی ایجاد کنی توی این اسکلت. البته یه سری مالدام هست که اصلا تو ایران نیست. مالد چیزی که باش خمیر رو قالب میزنن بچه ها. البته من تو ایران اصلا ندیدم، البته من خارجم نرفتم، ولی خب توی سایت های خارجی که دیدم یه سری مالدا بود که باهاش اسکلت درست میکردن. تو ایران من ندیدم، خیلی خوشگل بود. اگه از اونا پیدا کنم حتما میخرم، سایتش هم بهتون معرفی میکنم. بعد همینطوری دیگه میبینید بچه ها ذره دهنش رو بیشتر میگوشیم. آقا خانم تموم شد این یه سایه قدیمی هم داشتم، دوستم بهم داده اینو. از این امیدوارم دوستم نبینه این کلیپو، ناراحت نشه یه وقت من دارم با این اسکلت درست میکنم. این در راه خیر داره میره، در راه آموزش به صبرهای مملکتم. خیلی خوب بچه ها، دور از شوخی میایم از این سایه های شاین استفاده میکنیم. حالا اگه پودر صدفی دارید که چه بهتر. از اینا برمیدارم روی قسمتی که دلم میخواد و همونطور که تو ویدیو میبینید میزنم. دوباره کاترم برداشتم، ذره عمق دندوناشو بیشتر کردم. بعد دوباره سایه میزنم. من هر چقدر سایه به نظرم بیشتر داشته باشه خوشگل تره، ولی خب بازم میگم سلیقه است، متفاوته. شما هر جور که میتونید، هر جور که دوست دارید میتونید بزنید و لذت کافی رو از این کار ببرید. بله نایس. خیلی خوب دوستان، رفقا، برای بچه کار امروزمونم تموم شد. آموزش خیلی بامزه‌ای بود، میدونم خیلی دوست دارید، مطمئنم. بعد اگه از این ویدیو خوشت اومد با لایک و سابسکرایب ازم حمایت کن.